بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. چون که ما در ابتدای این برنامه قرار داریم، جا دارد که به بعض مسائلی که به تاریخ انسان ها تعلق می گیرد او را خدمت شما عرض کنیم. خداوند متعال انسان در این جهان یک مخلوق مکلف و مخلوق مکرم آفرید. هم مکلف هست و هم مکرم هست. ولقد کرمنا بنی آدم، ما تکریم دادیم بنی آدم. و یکی از تکریم بنی آدم و انسان ها ای بود که خداوند متعال این جهان برای انسان مسخر ساخته است. خداوند دو نقطه را یاد آوری کرده است در قرآن کریم. اگر ما ببینیم که ای انسان، جهان ما به خاطر خدمت تو آفریدیم و تو را به خاطر عبادت و بندگی خود آفریدیم. در سوره ابراهیم خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و سخر لكم الفلك لتجری فی البحر بامره و سخر لكم الانهار و سخر لكم الشمس والقمر دائبین و سخر لكم اللیل والنهار. در آغاز آیت می فرماید که الله الذي خلق السماوات والارض و انزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم. یعنی تقریبا خداوند متعال تمام سیستم جهان برای ما بیان کرد که خداوند ذات است که آسمان آفرید، زمین آفرید، از آسمان آب را فرود آورد که او را باران میگوییم. توسط آب خداوند برای شما میوه ها و سبزیجات و نباتات رویاند تا شما از او استفاده بکنید. بعد از خداوند فرمود که بر شما خداوند کشتی ها را مسخر ساخته، دریاها را مسخر ساخته، آفتاب، مهتاب، شب روز. این جهان هست. این جهان هست. آفتاب جز جهان هست، مهتاب جز جهان هست، دریاها جز جهان هست، زمین و آسمان. خداوند متعال فرمود که سخر در زبان عربی چیست؟ یعنی او را تابع خود شما ساخته. این آفتابی که روز طلوع می کند و در وقت مغرب غروب می کند به خاطر خدمت تو است انسان، که برای تو روشنی بدهد، برای تو انرژی بدهد، برای نباتات هم انرژی بدهد تا نمو بکنن و دیگر فواید زیاد آفتاب که خداوند متعال او چی کرده او را جا به جا ساخته است. پس این جهان به خاطر انسان هست. و انسان برای چیست؟ انسان برای است که و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خداوند متعال میگوید که ما انسان ها و جنیات را نیافریدیم مگر به خاطر که پرستش مرا بکنن، یعنی پرستش خداوند متعال بکنن. پس دو نقطه شد، یعنی نتیجه این جهان دو چیز شد. خداوند انسان آفرید و جهان آفرید. جهان برای انسان آفرید و انسان به خاطر پرستش و بندگی خدا آفرید. و نتیجه بندگی و پرستش خداوند چیز است که اگر کسی به خدا ایمان آورد، طاعت و عبادت خداوند انجام داد، جایش بهشت است. اگر انسان گمراه شد، کافر بود، طاعت و بندگی خدا را انجام نداد، جایش جهنم هست. خلاصه خلقت و آفرینش انسان ها هست. ما کوشش میکنیم که این مسائل دوستا خدمت شما عرض بکنیم. در درس های گذشته در رابطه به موضوع شگفتی های آفرینش ما دو نقطه را خدمت شما عزیزان عرض کردیم. اولی بود که تصور انسان قدیم در رابطه به جهان. تصور انسان قدیم در رابطه به جهان چی بود؟ تصور انسان قدیمی بود که جهان پرستش میکرد. آفتاب پرستش میکرد، مهتاب پرستش میکرد، ستاره ها را پرستش میکرد.
اگر یک نوع تغییر می آمد در جهان، او را بعد اعتقادی می دادن. می گفتن که آفتاب خدای ماست، قهر شده، ما باید با او قربانی تقدیم بکنیم و از او پوزش بخوایم تا قهر و غضب خدای ما از او دور شود. خدا بالای ما قهر هست. یک نوع تصور انسان قدیم بود در رابطه به اخترشناسی یا ستاره شناسی علم فلک. با مرور زمان انسان آهسته آهسته پیشرفت و ترقی کرد که او را به نام تمدن‌های چیست؟ تمدن‌های قدیم یاد میکنن. در تمدن‌های قدیم که انسان‌ها در اماکن مختلف زندگی میکردن و هر جا برای خود یک نوع تمدنی داشت. مثلا اگه امروز بگوییم که جهان چند قاره هست، قاره آسیا هست، قاره اروپا هست، قاره افریقا هست، امریکا هست، امریکای جنوبی و امریکای مثلا شمالی، استرالیا هست و دیگر کشورهای جهان. همین قاره ها برای خود هر قاره و حتی هر کشور یک نوع تمدن خاصی دارن. مسلمانان یک نوع تمدن دارن، غیر مسلمانان تمدن دیگری دارن. این یعنی حالت در قدیمی زمان هم وجود داشت. مثلا انسان‌هایی بود که او را بابلی ها میگفتن، یک نوع تمدن داشتن. سومری ها دیگه نوع تمدنی داشتن. فرعونی ها دیگه نوع تمدنی داشتن. اغریقی ها دیگه نوع، چینایی ها دیگه نوع، عرب ها دیگه نوع. هر قوم و قبیله‌ای که در هر جا زندگی میکردن اونها از خود یک نوع تمدن خاص داشتن. ولی این تمدن‌های قدیم کلاً یک نوع تغییر در طرز فکرشان به وجود آمده بود در رابطه به جهان، که هر نوع تغییر جهان بعد علمی میدادن. قبل از این تمدن‌ها انسان‌ها تغییرات جهان بعد اعتقادی میدادن. یعنی مثلا پرستش چی میکردن؟ پرستش همین جهان میکردن. گروهی بود که پرستش آفتاب میکرد، گروهی بود که پرستش مهتاب میکرد، گروهی بود که در روی زمین مثلا پرستش سنگ و چوب میکردن. یک نوع چی بود؟ یک نوع طرز تفکر انسان ها بود. و مثلا در این برهه زمانی وقتی که انسان با تمدن های مختلف روبرو شد، اونها عوامل علمی برای همین تحولات که در جهان رخ میداد اونها چی کردن؟ ایجاد کردن. مثلا قوه جاذبه چی هست؟ قوه طارده چی هست؟ مثلا زمین یک قوه جاذبه داره، یک چیز اگر بالا پرتاب کنین دوباره به زمین می آید، یک قوه جاذبه هست. انسان در روی زمین حرکت می کند، قوه جاذبه هست. انسان نمیگذارد که در هوا چی باشه، در هوا زندگی بکند و به زمین وصل نباشد. نه خیر، شما اگر در راه روان باشین یک قدمتان رو بلند میکنین، این از جاذبه زمین خود را دور میسازین. قدم دومیتون بالای زمین هست، یعنی این را چی است؟ زمین قوه جاذبه دارد، نمیگذارد که این اجسام متحرک از زمین چی شود؟ دور شود. لذا سفینه های فضایی وقتی که انسان ها رو پرتاب میکنن به سوی فضا، اونجا چی رخ میدهد؟ دو یک نوع سیستم قوی را ایجاد میکند که قوه جاذبه زمین چی بکند؟ پشت سر بگذارد. قوه جاذبه زمین پشت سر بگذارد و طرف فضا حرکت کند. نه تنها سفینه های فضایی بلکه همین طیاره را ببینن، یا هواپیما، طیاره یا هواپیما، وقتی که از زمین بلند میشود در اونجا مواد سوخت دارد، آنقدر قوی او را چی میکند؟ میسوزاند تا از قوه جاذبه زمین بلند شود، بالا برود. و یا چیز دیگر بگویم، پرنده بال دارد. وقتی که بال خود را باز کرد میپرد در هوا. وقتی که پرید یعنی امی پریدنش چیست؟ قوه جاذبه را از خود دور میسازد، بعد از در هوا میرود. اگر همین پرنده بالهای خود جمع کند به سقوط به طرف زمین پرتاب می شود، چرا که او را قوه جاذبه جذب می کند.
پس تمدن‌های قدیم این کشفیات علمی در رابطه به جهان کردن که زمین قوه جاذبه دارد، قوه طارده هست در این جهان، خسوف و کسوف هست، مد و جزر هست در سیستم بحری و همچنان تجمعات ستاره ها هست که او را کهکشان ها میگوین. این چی بود؟ این تمدن قدیم بود. بعد از او انسان ها آهسته آهسته بیشتر و بیشتر ترقی کردند. در رابطه با موضوع اهمیت علم فلک شناسی، اهمیت علم فلک یا مثلا ستاره شناسی یا اختر شناسی، انسان ها بعد علمیشان بیشتر شد، وسیع‌تر شد. در رابطه با جهان بعد علمیشان وسیع‌تر شد. مثلا انسان تصور جدیدش این بود که رویدادهای فلکی در زمین روزمره ما انسان ها را چی میکند؟ در زندگی ما اثر خود را میگذارد. این تغییراتی که در سیستم جهان رخ میدهد یا در علم فلک رخ میدهد، این در سیستم زندگی روزمره ما تأثیر دارد و لذا انسان ها چی کردن؟ روزنامه را اختراع کردن. روزنامه یا تقویم یا جنتری ما میگیم، این اختراع کردن. این روزنامه و جنتری یعنی چیست؟ یعنی همین 12 ماهی که در سال هست او را اختراع کردن که سال 12 ماه هست و هر ماه و یا هر سال 4 فصل هست. فصل بهار است، فصل تابستان است، فصل خزان هست، فصل زمستان است. هر سال 12 ماه دارد و هر سال 4 فصل دارد که این فصل ها چی می شود؟ این فصل ها به تغییرات جهانی تعلق دارد. مثلا ما می بینیم که فصل بهار آغاز چیست؟ آغاز شکوفه های گل ها هست. آغاز شکوفه های گل های درختان هست. جهان سرسبز می شود آهسته آهسته در فصل بهار. بعد از فصل بهار که 3 ماه هست، 3 ماه دیگر فصل تابستان میگوین. فصل تابستان چیست؟ یعنی یک فصل گرما هست. این فصل فصل میوه ها هست. میوه ها پخته می شود در این فصل، می روید و پخته می شود، چرا که موسم گرم هست و این گرمی تأثیری دارد در چی؟ در رویدن میوه ها و سبزیجات و نباتات. 3 ماه تابستان تمام شد، یک فصل جدید میاد که او را فصل خزان میگوین. فصل خزان یا در عربی او را فصل خریف میگوید. خزان چیست؟ خزان دوباره به تفسیر عامیانش اگر بگویم میگه برگها زرد می شود و برگهای درختان به زمین فرو می آید. یعنی دیگر درختها تنها شاخه هایش می ماند، دیگر دو برگی نیست. برگهایی که در فصل بهار و تابستان بود. چرا؟ به خاطر از که یک تحول جدید دیگری در چی؟ در این جهان رخ می دهد. بعد از 3 ماه خزان چیست؟ 3 ماه زمستان می آید. زمستان چیست؟ زمستان فصل سرما، تابستان فصل گرما، زمستان فصل سرما. در زمستان چی رخ میدهد؟ هوا سرد است. در بعضی کشورها برفباری می شود. آنقدر برف بیشتر می بارد حتی به مترها می رسد. حتی بعضی اوقات زنگ خطر می شود به بعضی مناطق و بعضی کشورها. این 4 فصل دلالت به چی می کند؟ به تغییر در سیستم جهان که هر فصل برای خود یک حالت خاص را دارد، یک صفات خاص، یک ویژگی خاص را دارد. پس اهمیت علم فلک یا ستاره شناسی یا اختر شناسی امی بود که در زندگی روزمره انسان ها تأثیر داشت. همچنان دوستا مثلا
روزنامه های فلکی به خاطر پلانگذاری اوقات گرما، کشت بذر و دانه ها و حصاد یا درو آن دارای اهمیتی بود. علم فلک یا فلک شناسی دیگه اهمیتش در چی بوده؟ ای بود که انسان ها می دانستن که در این فصل چی کار بکنن، این فصل آمد ما باید چی کار بکنیم. مثلا پلانگذاری انسان ها در چی؟ در همین فصل های مختلف. در فصل گرما این چی بود؟ فصل کشتزار بود. مردم بذرها و دانه ها را کشت میکردن و بعد از کشت دانه و بذرها چی میکردن؟ به درو از می پرداختن و آذوقه خود را برای خود مهیا می ساختن برای فصلهای بعدی. برای فصلهای بعدی خود، مثلا در فصل زمستان در بعضی کشورهایی که سردسیر است، در اونجا برف میبارد، در اونجا مردم نمیتواند که چی بکنن، مثلا کشت و زراعت بکنن، میسوزد از شدت برودت یا سردی میسوزد. در اونجا کشت ناممکن است، چرا؟ همش برف هست، همش برف هست. پس زمستان وقت چی نیست؟ وقت کشت و زار نیست. در زمستان مردم همه راحت زندگی میکنن و همون دانه ها و همون آذوقه را که در تابستان برای خود آماده ساخته بودن از او استفاده میکنن. همچنان دوستا، یکی از فواید یا اهمیت علم فلک ای بود که مردم موقعیت آفتاب و ستاره ها را یک نوع نشانه های راهنمایی و راهیابی جهات اربعه برای کی؟ برای بادیه‌نشینان، برای دریانوردان چی کرده بودن؟ مشخص ساخته بودن. در قدیم زمان مثلا اگر حالی بگویم مردم موبایل داره، مردم یک بوصله دارن که توسط از اون راه ها را اونها تشخیص میکنه. در قدیم زمان مردم راه ها را و یا جهات اربعه را از طریق ستاره ها شناسایی میکردن، خصوصا کسانی که سفرهای بحری و دریایی داشتن. سفرهای بحری و دریایی اونها از طریق ستاره ها جهت های خود مشخص می ساختن که ما طرف فلانی جهت سفر داریم، به اون طرف در کشتی ها سفر میکردن، طرف شرق، غرب، شمال، جنوب، این جهت ها بود و راهنماییشون توسط ستاره ها میشد که فلانی ستاره در فلانی جهت قرار داره، به اون طرف سفر میکردن. حالا خوب وسایل خیلی پیشرفت ترقی کرده، اما در قدیم زمان همین وسایل چی بود؟ راهنمایی بود، مثل که خداوند متعال در قرآن عظیم شان هم فرموده که و هو الذی جعل لكم النجوم لتهتدوا بها فی ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون. میگه ما بر شما ستاره ها را آفریدیم تا بر شما راهنمایی کنه در چی؟ در تاریکی های بر و بحر، خشکه و دریا. این چیز بر شما یک نوع راهنمایی هست، نه که مردم پرستش از کنه. مردم توسط ستاره ها راه های خود می یافتند در چی؟ در تاریکی های بر و بحر، خشکه و دریاها. این چی بود؟ یکی از اهمیت علم فلک یا اخترشناسی بود که مردم در قدیم زمان از او استفاده میکرد و این اهمیت خداوند برای این مخلوقش داده بود. پس این تصور سیومی بود در رابطه به جهان که انسان ها داشتن و مسائل بعدی را انشاءالله در برنامه های آینده خدمت شما عزیزان عرض میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.